اونا مأموریت دارن که ایران را به نابودی ببرن. خب میبرن دیگه. ولی من نیستم که این کار نشه. اگر که بنا باشه. بوی خیانت از زهر دروغ و طمع و زور و اهانت این قوم نکردند به ناموس برادر. چه بیتابانه میخواهمت ای دوریت آزمون تلخ زنده به گوری. در آفتاب میهن من زیباترین تصور آزادی سیمرغ شاهنامه فردوسی است. بر بالهای زخمی او اینک زوبین زهر هشته نفرت نشسته است. در جستجوی کاوه نباید شد. صدها هزار کاوه چرمین پوش در شهرهای میهن من فریاد میزنند. باید که در کرانه البرز بند گران از دست فریدون با عزم و با اراده ملی از هم گشود. علیرضا نوریزاده، پنجشنبه 13 سپتامبر 22 شهریور ماه به شما سلام میکنم. دیروز براتون اشاره کردم به ماجرای بانک صادرات در دبی و سوء استفاده های کلانی که کردن که تکون دهنده است. امروز یکی از کارمندان بانک صادرات مفصل با من صحبت کرد، از همونهایی که در دبی بودن، و حکایت تکان دهنده ای گفت که اصلا من پشتم لرزید. از جمله داستان یک جوان ایرانی رو که در بریتانیا به دنیا آمده، پدرش از برجسته‌ترین شخصیت‌های وزارت خارجه بوده و چه بلایی سر او آوردن و 5 سال در زندان دبی زجر کشیده و خدا میدونه چه بر سرش اومده. امروز چون میهمان عزیزم و صاحب برنامه آقای دکتر سازگاراست، بنابراین این داستان رو میذارم براتون فردا، مفصل براتون شرح و تفصیلش رو میدم تا ببینید این رژیم از خدا بی خبر، این رژیم آدم کش که جوانای ما رو اونجا اعدام میکنه بی گناه بی گناه. هنوز من مادر رامین رو میبینم بدنم میلرزه. و حمله میکنه به مقر حزب دموکرات کردستان و 12 نفر از بهترین فرزندان ایران رو میکشه. آدمی مثل خالد عزیزی رو زخمی میکنه، خدا رو شکر. حالا با خالد هم صحبت خواهم کرد. و خالد سر تا پا تفاهم و صلحه. او رو مجروح میکنه و همینطور افراد دیگری رو، خانم قادری رو میکشه. این رژیم اون وقت آلوده سر تا پا، بانکاش هم محل آلودگی. داستان آقای هر کدوم زنجانی، بابک زنجانی و الباقیشون، دزدی های آقای اژه‌ای، محسنی اژه‌ای، من دونه دونه اینا رو نگاه میکنم. وقت جوان های ما باید یه عده‌شون تو زندان های دبی باشن به خاطر حقوق بازی اینا، به خاطر اینکه آقا شما چه بیزینس دارید ها؟ دو تا تاکسی دارید، خب چه خوب، بیایید ما بهتون 50 میلیون درهم وام میدیم. میره 50 میلیون درهم، 10 میلیونشو بهش میدن، 40 میلیون میگن ما برای یه کار دیگه سرمایه گذاری میکنیم، شما سر ما قسطتو بیاد بده. قسطش هم میاره میده، اینا میزن جیبشون. 6 ماه بعد چکه اینو میذارن به اجرا، میبرن زندان. دیگه خدا میدونه اون تو کی به دادش برسه، چه اتفاقی بیفته. در حال واقعا تلخ و دردناکه. فریدونی باید به پا خیزد. کاوه ها بسیارن.
دیروز واقعا در برابر هموطنان ایرانی کردم سر تعظیم فرو آوردم. تمام کردستان تعطیل، شهرهای کردنشین ارومیه، همینطور در استان عزیز کرمانشاه بازار قصر شیرین رو میدیدم تعطیل. روز عزای عمومی در واقع اونجا بود. درود بر شما، درود بر شما. مردم دیگه ایران همت بکنند، باور کنید این رژیم پایدار نمیمونه. آقای جهانگیری دیدید چه تصویری داد از وضع کشور، او واقعیت رو بیان کرد. خود آقای روحانی اومده میگه که خیلی حرفای روحانی جالب، حالا با دکتر سازگارا راجبش حرف میزنیم. حضورتون عرض کنم که جناب آقای روحانی میفرمان که حقایق رو به مردم بگیم، جنگ بدون کشته و مجروح نمیشود. پس تو به چه جرأتی آقای روحانی میگی ما تنگه هرمز رو میبندیم؟ شما که میدونید آقای ترامپ نزده میرقصه، چی دارید میگید شما؟ دکتر سازگار سلام عرض میکنم. عرض سلام و ارادت دارم خدمت شما دکتر نوریزاده و خدمت همه بینندگان عزیز. من هم به سهم خودم هم شهادت فرزندان غیور میهن ستنی که اعدام شدند و کسانی که از حزب دموکرات کردستان کشته شدند رو تسلیت عرض میکنم و هم این که واقعا درود میفرستم به مردم کردستان و زیرکی رهبران احزاب کردی که دعوت به یک اعتصاب عمومی کردند. و واقعا آقای دکتر کردستان در خیلی موارد الهام بخش مبارزات مردم در سراسر کشور بوده و امیدوارم این بار هم آنچه که در کردستان کردند راهنما و الهام بخش مردم باشه که می شود با عدم همکاری، با تعطیلی و با اعتصابات حکومت رو فلج کرد و با حداقل خسارت از این دره هولناک عبور کرد. دکتر سازگارا، واقعا نقشی که آذربایجان عزیز در مشروطه داشت کردستان امروز داره بازی میکنه. یعنی شما خودتون در جریان بودید بعد از جنبش سبز چند تا از بچه‌های ما، دوستانمون، جوانایی که بعضا نمیشناختیمشون، با لطف دوستان کردمون کومله، حزب دموکرات کردستان ایران، اینا از ایران خارج شدن و در اونجا چه جور از اینا پذیرایی کردن، چه جور مراقبشون بودن تا وسیله خروجشون از کردستان فراهم شد. من از این بابت شخصا سپاسگزارم، چون چندین تن از این افراد آشنایان من بودن و واقعا کاک عبدالله مهتدی عزیزم آدم فرستاد به داخل ایران برشون داشتن آوردن، یا آدم ها از داخل ایران، شما هم که تعدادی از دوستانتون بودن، همه ما، مجموعه ما، و چقدر اینا لطف کردن واقعا. بله واقعا کاری که در جنبش سبز کردن آدم رو یاد اون ارتش سری در جریان جنگ بین الملل دوم میندازه که فرانسوی ها و بلژیکی ها چگونه انگلیسی هایی رو که سقوط میکردن نجات میدادن و به هواپیماهاشون میافتاد خلبانان رو نجات میدادن و به جای امن میرسوندن. واقعا کردستان زن و مرد و پیر و جوان وقتی که بنابر مبارزه و آزادی و دموکراسی در میهن باشه، با به خطر انداختن حتی خانواده ها در همون جریان جنبش سبز بچه ها رو کمک میکردن و به جای امن میرسوندن. و واقعا آقای دکتر آدم متأثر میشه وقتی میبینه مردم کردستان که در تمام تاریخ کهنسال ما سمبل جنگاوری، مردانگی، از ارتش هخامنشیان تا امروز بخش دژ مستحکم غرب فلات ایران بودند و همچون کوههای سر به فلک کشیده کردستان ایستاده و مقاوم بودن، امروزه جوانش ناچاره که کولبری بکنه. همین دو روز پیش دوباره یکی روی مین کشته شد، یکی از ارتفاع سقوط کرد، اگر تازه به گلوله مستقیم نیروی انتظامی و سپاه کشته نشد. یعنی این حق مردم کردستان نیست که دروازه غربی فلات ایران رو همواره نگه داشتن و
یک تاریخ پر افتخار پشت سرشون هست که الان اینطور جوانانش با فقر و بیکاری دست و پنجه نرم بکنن، مثل بقیه جاهای کشور که حق مردم ایران نیست که اینطور در گرفتاری باشن. شما به آقای روحانی اشاره کردید، واقعا بعد از آقای روحانی پرسید برادر من چه جنگی، تعبیر جنگ رو به کار میبرم، من ما با کسی جنگ داریم؟ مگه آقای خامنه ای هوس کرده سرشو بکنه به زیر بغل روسا مزدور شده؟ این مگه جنگ ملت ایرانه؟ مگه ما با آمریکا باید همیشه در حالت حساس کنونی باشیم؟ آخه این مردم کی بعد از شرایط کنونی و جنگ بیان بیرون و بتونن برای آیندهشون برنامه داشته باشن؟ شما رئیس دولتی، باید دولت به فکر شغل، کار، آرامش، مسکن و نون و آب مردم باشه. جنگ با کی بکنی؟ چون میخوان 4 سنتریفوژ را بندازن، کیک زرد درست بکنن که مثلا 2 حکومت بیشتر دووم کنه و به سبک کره شمالی مردم ایران رو، تازه به قول یکی از دوستای ما بمب اتمی هم که بسازن، وقت مردم ایران گروگان اون بمب اتمی میشن. بله. آخه این چه چیزیه که ایشون تعبیر جنگ رو به کار میبره؟ ما مردم ایران با کسی جنگ ندارن، میخوان زندگی کنن خیلی ساده، و حضرات واقعا این رو دریغ میکنن. آیه دکتر نوری‌زاده، با دکتر سازگارا، دکتر سازگارا حتما گزارش مؤسسه گالوف رو دیدی؟ بله. خیلی تلخه. ما باید همراه فلسطینی ها و نیجر، غمگین ترین مردم جهان باشیم. باید از نظر تجربه منفی در زندگی در ردیف 44 قرار بگیریم. آخه شما فکر کنید مردم فنلاند چه فرقی با ما دارن که شادترین کشور جهان باشن؟ بعد تو فهرست نگاه میکنید، بلغارستان، اینا همه دارن میان در ردیف هلند و همه شاد و زندگی، اون وقت ما همینجوری بریم عقب؟ چرا ایرانی که تمام آیینش، تاریخش شادمانیه؟ بهرام گور 4000 نوازشگر هند میاره که تو خیابون مردم رو شاد کنن. کریم خان زند همین کار رو میکنه. ما چرا باید در اندوه و غم و درد و هر روز هم یه برنامه عزاداری؟ حالا دیگه برای بعضی از ائمه 3 عزا میگیرن تو کشور، اصلا مثل که کار نمیکنن. 3 فاطمیه داریم، نمیدونم. خیلی تلخه. خیلی. به قول آقای قرائتی، دفعه من تو تلویزیون میشیندم، میگفت ما آخونده شدیم گاز اشکاور. واقعا این روحانیون ایران سواد درست حسابی که ندارن، ببخشید اینو میگم، به زرس قاطع عرض میکنم، حتی آیت الله های عظماشون شما باشون میشینید حرف میزنین، یه تاریخ اسلامو نخوندن، حد اکثر دانششون از تاریخ اسلام در حد مقاد، همین امام حسینی که انقدر از بغلش نون میخورن، یه تاریخ کربلای درست حسابی هم نخوندن و اقلا کتاب ابن طاووس رو خونده باشن که خودشون هم قبول دارن، یا نه تفسیر میدونن، نه فلسفه میدونن، نه منطق میدونن، نه الهیات به معنی علم کلام و تاریخ الهیات، تاریخ ادیان، دیگه هیچی، فقط متمرکزن روی یک فقه و اصولی که کتاب تکستبوکشون مال شهید اول و شهید ثانی 700 سال پیش، عهد سربداران، و جدیدترین کتاباشون هم مال شیخ انصاری 145 سال قبل، یعنی. و بعدم که چی؟ اونم در روزگاری که مبانی اصلا نگرش آدم به آدم و انسان و دنیا با مدرنیته عوض شده، و این آقایون بی سواد نونی که میخورن آقای دکتر از همین گردوندن گریوندن مردم و اشک گرفتن و آه و یک مشتم خرافات، واقعا یک مشتم خرافات. یعنی یه زمانی آقای کدیور یه کارنامه تو ایران بود، اون موقع یه کارنامه ارائه کرده بود از یک سال فعالیت مذهبی این حکومت، بیشترین چیزی که تبلیغ شده بود چاه جمکران و یک پشت خرافات و عرض شود که این امامزاده و اون نظر و این چیزا، و دریغ از کمی دانش، کمی عرض شود معرفت.
به هر حال موافقم، واقعا شاید به عنوان یک کار مبارزاتی حتی بعد به این گونه گفت مردم هر چه سعی کنن شادتر باشن و از این عذاب و گریه این آقایون فاصله بگیرن جا داره. معروفه که میگن قرون وسطا که خب همش ترس از قیامت و نمیدونم ما رو عقرب جهنم و اینها بود و هرچی هم کتاب می نوشتن یا نقاشی می کشیدن یا هنر در اروپا یک سره برای عیسی مسیح و قیامت و نمیدونم ترس از آخرت بود. وقتی وارد رنسانس شد که اول لفه تو اون کتاب دکامرون 6 تا جوون دور همدیگه نشستن نوشته بوکاچیو نویسنده ایتالیایی از زندگی صحبت میکنن، خاطرات چونو میگن، از شادیشون، از عشقشون، از رقص و موسیقی حرف میزنن. شاید واقعا آقای دکتر نوریزاده به عنوان یک وظیفه واقعا میهنی و ملی کاری که جوان ها میکنن خیلی خوب هم میکنن در مقابل روحانیون حاکم و افرادگرایان و مذهبی های حاکم، اسلامگرایان حاکم که دعوت به غم و غصه و مرگ خواهی و گریز از زندگی میکنند، زندگی خواهی، شادی و نشاط راهکاری باشه که کاملا حکومت رو میتونه بی‌اعتبار کنه و نشون بده که ملت این حکومت رو نمیخواد و در واقع رنسانس وار شادی و نشاط باید، ولو من میدونم که فقر، گرسنگی، تورم، بیکاری جایی برای شادی نمیگذاره، ولی دست کم نباید تسلیم غم و اندوهی که حکومت تزریق میکنه شد. دو تا سازگاره، همین موسیقی رپ، این برنامه‌ای که جوانا دارن، این آدم حیرت میکنه. یه برنامه میذارن یه دفعه شما میبینید 10,000 نفر تو سالن نشستن با همه بگیر و ببندها و سختی ها، خود اینا باستا بینه و واقعا مردم ایران میخوان زندگی کنن. یعنی شما با جوانا که حرف میزنید میگه آقا من چیم از جوان آمریکایی کمتره، چیم از جوانای همسایه‌ام کمتره، افغانستان تلویزیون طلوع داره، من چرا نباید داشته باشم؟ و اینه که این حرفی که شما میزنین کاملا درسته و داره جا میفته. یعنی تو جامعه ما حقیقت این که شادمانی میتونه دشمن درجه اول این رژیم باشه، این به نظر من جا افتاده و خیلی مسئله مهمی. خب اجازه بدید، ما هفته گذشته مقوله‌ای رو دنبال کردیم که به نظر من خیلی مورد توجه واقع شد. از ما برنامه هامون رو علاوه بر یوتیوب خودمون آقای دکتر 7-8-10 تا یوتیوب دیگه میگذارن، دوستانی هستن که میان برنامه رو ور میدارن در کانال خودشون یوتیوب های دیگه میگذارن. واقعا من در هفته گذشته دقت کردم، روی 7-8 تاشون نگاه کردم، چیزی بالاتر از 200,000 نفر روی یوتیوب بود، حالا جاهای دیگه ایمو غیره غیره بماند. یعنی موضوع مورد توجه مردمه، خیلی مورد توجه. حالا ما راجع به اپوزیسیون گفتیم، اپوزیسیون رو گفتیم، حالا اینجا هم لازم نیست من به شما بگم، ولی همین روزها اتفاقایی داره میفته، تماسهایی هست، گفتگوهایی میشه. مردم چی کار باید بکنن در این شرایطی که مردم همش نگران نان و گوشت و گرانی و دلار و غیرن؟ الان مردم ما باید به چی بیاندیشن در داخل کشور که خودشون هم به خطر نندازن؟ ما نمیخوایم به خطر بیفتن، ولی الان چه کارهایی باید مردم بکنن که همزمان با تلاش اپوزیسیون برای ایجاد یک جمع همبسته حداقل، مردم چی کار باید بکنن؟ ببینید مردم، اولین نکته بذارید اینطوری بگیم، ما دو تا جنبش بزرگ الان در ایران داریم در یک نگرش خیلی کلان. یکی جنبش دموکراسی خواهیه، درسته، که شاید 20-30 سال پا خورده و به معنی واقعی خدا رحمت کن دکتر مهداد مشایخی که دکتراش در جامعه شناسی سیاسی بود میگفت واقعا
با همه لوازم و ابعادش ما یک جنبش دموکراسی خواهی در ایران، یه دموکراتیک موومنت در ایران. بله. یعنی گفتمان مسلطیه که خواستار دموکراسی، سکولاریزم و حقوق بشر. خب این جنبش ارتشش طبقه متوسط ایران، طبقه متوسط ایران نه به معنی درآمدی بلکه به معنی جایگاه اجتماعی، کارمندان دولت، روزنامه نگارا، وکلا، حقوقدانا و گروه های اجتماعی مختلفی که بسیاری نخبگان جامعه در اونجا داره، همه جای دنیا ارتش دموکراسی طبقه متوسط. این جنبش از قبل آمده و قهرمانان خودش هم داره، قهرمانانی مثل نسرین ستوده یا نرگس محمدی یا احمد زیدآبادی، عبدالفتاح سلطانی، رهبرانی که بعضی از زندان آزاد شدن مثل علیرضا رجایی و و و و کسانی که در زندانن و کسانی که در حال مبارزن، خانواده هاشون. برای یک جنبش دومی در دو سه سال اخیر قدرت گرفته، نه اینکه نبوده ولی قدرت گرفته، و اون جنبش نانه، جنبش اقتصادیه کاملا، جنبشی که در دیماه به یه تکون که خورد 105 شهر کشور، هر شهر متوسط بیش از 1000 نفر آمدن به خیابونا، و خود حکومت وحشتش از این است که این عدد اگر ضرب در 2 بشه فقط، یعنی 200 تا شهر و هر شهر 2 عرض شود که 2000 نفر، دیگه امکان کنترل نداره. این جنبش نان هم مختصات خودش رو داره، یعنی ارتش بیکاران کشور، ارتش کارگری کشور. در ستون فقراتش هم جنبش کارگری ایران قرار داره، برای اینکه ما 7.5 میلیون کارگر فقط صنعتی داریم، 13 میلیون مجموعاً تابع سازمان تأمین اجتماعی هستن، یعنی کارگر محسوب میشن، 5 میلیونش کارگر زیر 10 نفرن یا فصلی هن یا توی مغازن یا غیره، ولی 7.5 میلیونش در کارگاه های 10 نفر به بالا هستن، گاهی چند هزار کارگر زیر یک تخمن، یکی از نیرومندترین بخش های جامعه ایرانه که دکتر بسیارشون الان تو اعتصابن، توی تحصنن، یعنی این خیلی مهمه که بدنه جنبش کارگری در تحصنه، در اعتصاب. در سال گذشته از اول ماه می سال 96 تا اول ماه می سال 97، یعنی سال کارگری، آماری که استخراج شد نشون میداد 6000 اعتراض کارگری در کشور بوده، یعنی متوسط روز 13 تا ما اعتراض کارگری داشتیم. جنبش کارگری قدرت رو داره که جنبش معلمین، جنبش های بازنشسته ها، پرستارا و غیره رو پشتر خودش متشکل کنه. ببینید الان آقای دکتر نوری‌زاده، مهمترین نکته هم برای مخالفین و فعالین سیاسی و هم برای فعالین مدنی که کف خیابون دارن می جنگن، این است که این دو جنبش شما بتونید به هم دیگه وصل کنید. آفرین. کاری که در ونزوئلا نشد. وضعیت اقتصادی ونزوئلا از ایران بدتر الان. کاملا. ولی من ارتباط دارم با، چون اونجا بیشتر رهبری مبارزات به دست جنبش دانشجویی ونزوئلا. درسته. چیزی که موفق نشدن دانشجوها این است که طبقه متوسط ونزوئلا رو بیارن وصل کنن به طبقه پایین، و جنبش دموکراسی خواهی رو علیه این آقای مادورو و دار دسته شریکای آقای احمدی نژاد و آقای خامنه ای و حکومت ایران بتونن کنار فقرا قرار بدن و این حکومت رو سرنگونش کنن. هر الان ما در طبقه فرودست جامعه، جنبش کارگری، جنبش های بیکاران و غیره مشکلی نداره. جنبش اونجایی که مشکله الان طبقه دکتر همینجا نگرد ما یه درنگ ناچار بکنیم و بسیار نکته مهمیه چرا، و بعد برسیم دکتر سازگارا بر پایه تجربش این رو عنوان بکنه، تا بعد من برسم به مرحله بعدیش و مسائل روزم راجبش صحبت بکنیم. پس با ما باشید، من میبرمتون الان به کردستان. بریم کردستان و نگاه کنیم، این دست های زیبای هنرمند رو ببینیم
که رژیم جهل و جور و فساد میخواد اینها رو بمیراند. نگاه کنیم. چقدر زیبا بود. تنبور نوازان گروه یارسان کردها، من در خدمت حضرت نقشبندی بودم، شیخ عثمان رحمت الله علیه، و در بامدادان چند تن از این تنبور نوازان سرود صبحگاهی سر دادن. چقدر زیبا بود. آدم عرفان رو میخواست بره اونجا میدید، آدم میخواست خدا رو پیدا کنه، چنگ میزد خدا رو میدید، حس میکرد. و خودم میره میشینه بغل چند دیروز آقای دکتر سازگارم با یک تصویری از این شیخ حسن انصاریان پخش کردم، میگفت که آره اگر ما قشون رو گرفتیم، بیت المال رو گرفتیم بعد 1400 سال، اگر از ما بگیرن پوستمون رو میکنن. نشسته بود. بعد همون لحظه تصویر حضرت آیت الله العظما رئیس العلماء وحید خراسانی که برای تصویر حضرت عباس تو تلویزیون ریشش رو کند و تو سرش زد، اما این بچه ها رو میکشن، اینا این خیالش نیست، ایشون هم دست به ریشش میکشید و میکشید، مثل که داشت حس میکرد چه اتفاقی خواهد افتاد. اون مجلسشون الان هم که تاسو و عاشورا دیگه برده کشونشونه و محرم و چه ها خواهد، چه چلندیاتی رو منبر میگن. یه تصویری من دیدم آقای دکتر سازگار، حتما شما هم دیدید،
این هداش آخونده راجب علی اصغر میگفت مادر بچهشو بلند کرد مثل علی اصغر، پنکه زد بچه رو بلند کرد پرتش کرد. اصلا یه چیز وحشتناک بود که اینا این بازی های دروغ رو در میارن. خب برگردیم دکتر به صحبت شما، بسیار مهمه چگونه این دو پیکره جنبش رو به هم نزدیک کرد، به هم وصل کرد. ببینید راه های مختلفی داره. اول بذارید طبقه متوسط رو در این مرحله باید طبقه متوسط رو قانع کرد به این که ها در میدان بگذاره و خواستار رفتن این حکومت بشه. اول همه باید گفت اصلاح طلبان طبقه متوسط رو میترسونه، میگن که اگر این حکومت بره اینجا امنیت میره، نمیدونم عراق میشه، سوریه میشه و لیبی میشه و امثال. نکته اول این که وظیفه جنابالی، من و هر کسی که میتونه قلمی تریبونی باشه توضیح بده که ساختار ایران، ایران هزاران سال هویت ملی ایران رو داره با عراق و سوریه و لیبی که عمرشون به اندازه عمر از سقوط امپراتوری عثمانی به بعده ماهیتا تفاوت داره. ما اصلا ساختار قبیلگی نداریم که اونجا قبایل در لیبی به جان هم دیگه میافتن، یا در ایران ما بخش بزرگی تحصیل کرده شهرنشین و غیره داریم که اگر پا در میدان بگذارن و به قول فیلیپین پیپل پاور قدرت مردم، به قول واسلاو هاول قدرت بی قدرتان آزاد بشه، این خودش بهترین ضامن نگهداری کشوره. و تجربه واقعا بیش از 60 و چند مورد گذار از طریق مقاومت مدنی مردم به دموکراسی نشون داده که اتفاقا مردمی که متشکل میشن و حرکت میکنن بهترین ضامنی هستن که هم دموکراسی رو تامین میکنن، همون کشور نگه میدار. کسی نمیخواد دست به اسلحه ببره، کسی نمیخواد جنگ مسلحانه را بندازه که فکر کنیم ناامنی ایجاد میشه. تجربه انقلاب 57 آقای دکتر دیگه نزدیکترین شما. دقیقا انقلاب اسلامی رهبرانش همه اون روزگاران عشق جنگ چریکی و نمیدونم شهادت و ویتنام شدن بودن، اما با تاکتیک های مقاومت مدنی بدون اینکه دانشش رو داشته باشن فقط روی کامن سنس در واقع به پیروزی رسید. بله ببینید البته یه پرتگاهی هم آقای دکتر هست، وضعیت فعلی رو باید حواسمون باشه با 57 مقایسه اگر میکنیم بدونیم یه اختلافات فاحشی داره، از جمله اینکه شاه عزم سرکوب نداشت. دقیقاً ارتش به روی مردم تیغ نکشید. درست. اگرم 600-700 نفر در سال انقلاب کشته شدن در خیابان‌ها، بیشتر میشه گفت ناکارآزمودگی نیروهایی بود که در خیابان بودن. درست. در حالی که آقای خامنه‌ای عزم سرکوب داره، یعنی این بدآموزی را ما نداشته باشیم که فکر کنیم که به راحتی رد میشیم از این رژیم. باید بدونیم که باید سرتاپا فلجش کنیم تا بتونیم به زیر بکشیمش. الان ببینید آقای خامنه‌ای داره چنگ و دندون نشون میده، فرزندان غیور کرد این میهن ما رو که به شهادت میرسونه میخواد بگه که من اصلا کوتاه نمیام، سرکوب میکنم افرادی رو که میگیره زندان میکنه. مثلا آقای دکتر شله سعدی که رفته جلوی مجلس بگه آقا نظارت استصوابی میگیره و نگه میداره، میخوادم حالا حبس براشون ببره، حبسای سنگین هم گاهی میبره، داره چنگ و دندون نشون میده که بگه که من مسلطم وایستادم، در حالی که میداند آقای خامنه ای که نه مشروعیتی داخل حکومتش داره به معنی لجیتیمیسی حقانیت حکومتی و نه مقبولیتی داره. بالای 90 و چند درصد این مردم باورشون هر سنجش افکاری نشون میده که این است که دیگه این حکومتگران حق حکومت به اونها رو ندارن، یک عده فاسد دزد هستن که مقدرات مردم گرفتن. بنابراین حکومتی که لجیتیمیسی و حقانیت حکومت کردنش زائل شده، عملا ستون اصلی شکسته، ستون فقراتش شکسته. این سرکوب ها و اینها فقط سعی میکنه خود رو به تأخیر برسه. به هر صورت طبقه متوسط رو در درجه اول باید متقاعد بکنن تا
همه کسانی که میتونن به این که به برای رهایی، برای اصلاح کشور، برای درمان دردهای اقتصادی و اجتماعی هیچ چاره ای نیست جز این که این حکومت بده و باید بیاد کنار طبقه پایین بنشینه و دست به دست حرکت بکنه. در جنبش لهستان آدام میچنی، مغز متفکر جنبش همبستگی، میگفت ما باید به کارگرها بقبولونیم که نان بدون آزادی میسر نیست. اگر نان میخوان بیان کنار طبقه متوسط و روشنفکرها بشینن که آزادی میخوان. در ایران بعد الان برعکس بکنیم، بعد به طبقه متوسط بقبولونیم که آزادی و دموکراسی رو که میخواید بدون همراهی با جنبش طبقات فرودست و کسانی که شورش نان میکنن میسر نیست. ایران هم سوریه نمیشه، ایران هم لیبی نمیشه اگر مردم باشن. اما چگونه در واقع اینها به هم بپیوندن؟ ببینید هیچ کجای دنیا یک شبه این اتفاق نیفتاد. هیچ کجای دنیا کاریزماتیک ترین رهبران جنبش های مدنی هم دیگه امثال گاندی، ماندلا و غیره و غیره، لوتر کینگ و اینها، یک شبه در موقعیت نهایی نبودن که میگفتن همه گوش میکردن. باید به مردم بشود نشون داد که این دو گروه در واقع بخوان به هم بپیوندن چند تا لازمه داره. آقای دکتر نوری‌زاده، لازمه اول این است که آروم آروم مردم باید آموزش داده بشن به این که به یه مرکزی، به یه ثقل سیاسی گوش کنن. یعنی آروم آروم یه وحدت فرماندهی ایجاد بشه. درسته که رهبری حرکت ها در ایران دیسنترالایز، غیر متمرکز در اقصانقات کشور است که درست هم هست، ولی برای هماهنگ کردن اینها اون بحثی که قبلا هم کردیم، شاید یک جلسه دیگه ای باید به اون بپردازیم، خلق یک ثقل سیاسی، یک موجودیتی است که تنوع جامعه ایران درش متجلی باشه، از هر دو بخش مهم جنبش درش باشن و آروم آروم در داخل ایران و خارج از ایران یه بخشی مثل همه جنبش ها، مردم آروم آروم عادت کنن به این مرکز گوش کنن. دکتر سازگارم ببخشید، همین جاست که من فقط میخوام مردم توجه کنن که به بخش هفته پیش برمیگردیم که بودن یک مجموعه که دارای نگاه متفاوت ولی اهداف مشترک هستن، اینا اگر بتونن جمع بشن، اونی که دکتر سازگارا میگه تحقق پیدا میکنه. یعنی مردم اعتماد داشته باشن. حالا در زمان انقلاب خمینی یه نوار میداد، کاست میداد، میرم. امروز با بودن این همه وسایل ارتباطی، رسانه های گویا و تصویری و شبکه های اجتماعی، این امر میسور و ممکن است. بنابراین اینجاست که گریبان اپوزیسیون رو میگیریم و انشالله به زودی در سیمرغ خود دکتر سازگار این کار رو میکنه که اون محور ایجاد بشه. و امروز خوشبختانه فعالان جنبش در ایران انقدر شجاعت دارن که میان تو برنامه های ما با ما میشینن و حرف میزنن به هر قیمتی شده. ببخشید خواستم فقط توضیح. من واقعا بله کاملا درست میگم. من واقعا آقای دکتر اینو گفتید عرض کنم، من دوستی دارم که استاد پی اچ دی ش هستن، دکتراش ایرانی هم نیست، امریکاییه، دکتراش مبارزات مدنی و از دانشگاه تافت و در باستن و تجربه واقعا بیش از 60 جنبش مدنی در همه دنیا هم داره. با او مشورت میکردم که وضعیت ایران الان اینه، گسل‌های اجتماعی ما ایناست، گسل جنسیتی، طبقاتی، اتنیکی و اقلیت اکثریت، گسل فرهنگی و و و اینکه در این مقطع دو جنبش بزرگ است، ما چی کار باید بکنیم؟ گفت ببین من که نمیتونم در جزئیات کارار شما بهتر از من میدونیم، ولی یک چیزو میتونم بگم. الان همه اینایی که تو میگی من نگاه میکنم، شاید نزدیک 2 ساعت صحبت میکردیم، خب همه اینایی که من نگاه میکنم میبینم بدون شک مهمترین، مبرمترین کار شما این است که یه گروهی ولو اندک ولی منعکس کننده این دو بخش بزرگ جنبش شما باید باشه و در عمل لیاقت نشون بده.
در عمل به حرف نیست فقط دور هم بشینن، در عمل مردم ببینن که میتواند کاری بکن. به قول شما میتونه از یک رسانه با مردم حرف بزنه. بله. در عمل میتواند که جامعه جهانی رو جذب کنه، بیاره پشت جنبش مردم ایران قرار بده. در عمل میتونه برنامه ای رو تدوین کنه که مردم با اجرای این برنامه در واقع از این رودخونه رد میشن و به اون طرف رودخونه که دموکراسی و آزادی و سکولاریسم هست برسن. بنابراین این که میفرمایید کاملا کاملا درسته. من هم با بضاعت اندکی که دارم، این هم تجربه مطالعه تاریخی، هم کاری که 10-11 سال روی جنبش های مدنی کردم، هر چی شما ضرب تقسیم کنه این الان یک باید، این یکی از اون مبرم ترین چیز. اما در عمل آقای دکتر نوری‌زاده کار دیگه‌ای که باید به مردم آروم آروم آموزش داد این است که بخش های مختلف مثلا بخش کارگری و یا معلمی یا وکلا و و غیره و غیره، اگر اعتراضی دارن اول در اون بخشی باید آموزش داده بشن، بفهمن چقدر مهمه، از همدیگه پشتیبانی بکنن. یعنی اگر این کارخونه اعتراض داره حقوق نگرفته، اون یکی کارخونه هم بتونه ولو به یه اعلامیه روز اول ازش پشتیبانی بکنه. و بعد برون بخشی در واقع اگر کارگرها اعتراضی دارن، دانشجوها بیان ازشون حمایت کنن. اگر فرهنگی ها اعتراضی دارن، اون بخش دیگه جامعه بیاد. اگر کردها آسیبی میبینند، در واقع فارس ها و بخش های مختلف جامعه مدنی پشتیبانی کنند. این آروم آروم در واقع این حلقه زنجیر به همدیگه وصل بشه، بیفته به هم. نکته آخر عرض کنم، یعنی از این مسیر رد میشه و اون است که حتما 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 باید توجه داشته سه تا ستون در این مبارزات هست. این سه تا ستون باید با هم حرکت کنه. یه فکر نکنیم با یکیش به پیروزی میرسیم. ستون اول اعتراضات عمومی. اعتراضات عمومی شناخته شده ترین شکلش خب تظاهرات خیابانیه که البته خطرناک ترینش هم هست. الان نباید تجویز کرد الزاماً تظاهرات خیابانی بشه، برای اینکه حکومت وحشی و درندم شده الان. و اعتراضات عمومی روش های دیگه هم داره، شعارنویسی به دیوار هم هست، کم کردن سرعت ترافیک هم هست، نمادهای خاصی هم هست که میشه وقتی تعداد زیاد بشه هیچکی دیگه نمیتونه کارشون بکنه، مثلا رنگ یا غیره و غیره، انواع داره. شاید بشه دست کم 40-50 روش برای اعتراضات عمومی نشون داد. اما هیچ رژیمی تنها با اعتراض عمومی ساقط نشد. محور دوم عدم همکاری هاست. عدم همکاری، بایکوت کردن یکی از روش هاشه. الان بانک هایی که متعلق به آقای خامنه ای و سپاه و غیره، شرکت هایی که اینها دارن، اهداف خوبی هستن برای اینکه مردم اینها رو بایکوت و باهاشون معامله معاشرت نکنن که فلجشون بکنن. من که قدرت سرکوبگرا و دزدای حاکم تو نهادهای اقتصادی است که از مردم دزدیدن، یه بخش بزرگش نپرداختن قبض هاست، عدم همکاری، کمکاری و نهایتاً یکی از مؤثرترین روش های عدم همکاری نان کوآپراتیو اعتصاباتی که وقتی این اعتصابات به بخش های سراسری مثل حمل و نقل یا انرژی و غیره میرسه، وقتی که همه مملکت رو میخوابونه. ما الان دو تا سازگارا رانندگان کامیون ها رو داریم، یعنی الان در هر شهری شما نگاه میکنیم بخشی یا اکثریت ده. هستن. و من اینجا واقعا باید بگم که نقش منصور اوسانلو برای ما نقش بسیار مؤثری است و من میبینم، دنبال میکنم کاراشو، علارغم همه رنج ها و درد ها و مصائبی که متحمل شده، به عنوان یک کسی که جنبش کارگری رو در ایران دنبال میکنه و به حرفش گوش میدن، نقش بسیار موثری داره. و امیدوارم در زمینه های دیگری نیست ما چنین سخنگویانی پیدا بکنیم که با کمک هم بتونیم اون چتر رو بر سرمون بگیریم و زیر اون چتر باشیم و مردم نگاهمون کنن و از همین همبستگی بگن پس میشه، ممکنه. چون همونجور که شما اشاره کردید،
کشور ما نظام ما کشورمون قبیله‌ای نیست. شما ببینید در عراق همین الان آقای حیدر عبادی میخواد در واقع اپرووال بگیره، رؤسای قبایل بصره رو دعوت میکنه، یعنی هنوز این جامعه قبیله‌ایه. در سوریه هم اینطور، علی رغم اینکه جامعه مدنی سوریه قویه، ولی نظام قبیله‌ای و مذهبی درزی ها، مسیحی ها، علوی ها، سن، ولی تو ایران اینجوری نیست و این خیلی مهمه برای ما. ما در ایران اصلا آقای دکتر نوریزاده به عنوان یه دانش آموخته تاریخ عرض میکنم، عراق از چهار، عراق فعلی از 4000 سال پیش کشور واحدی نبوده. درسته. سومر و اکد و بابل و آشور و غیره بوده، هی تغییر کرده، بعدم زیر نگین امپراتوری ایران بوده، بعد عثمانی بوده، بعد و این 70-80 سال پیش جنگ اول، صدومی سالش داریم میشه، 90 سال پیش که جنگ اول تموم میشه، عثمانی رو تجزیه میکنن، در واقع مونتاژ کردن این کشور رو به هم دیگه. ای بسا همون روزگاران بعد میشد 3 تا کشور. درسته. یا سوریه همین دقیقا. اینا 25 تا کشور از که عثمانی در اومد. بله درسته. اما ایران فردوسی 1000 سال پیش تو ایران نباشد تن من مباد میگه، یعنی بله. ما قبل از حتی عهدنامه وستفالی و نیشن استیت های جدید ما بودیم، یک نوع هویت ملی ایرانی ها داشتن قبل از عهد ناسیونالیسم و اینهایی که جدید است این دو سه قرن شکل گرفته. بنابراین اساسا ایران ماهیتش فرق میکنه، شکلش فرق میکنه، ساختارش فرق میکنه. درسته. و به هر حال محور سوم هم ریزش از حکومت، دیفکشنه. هم باید برنامه داشت به جای شاخشونه کشیدن، تهدید کردن، نمیدونم هر کی رو میگیریم به تاثیر چراغ برق آویزون میکنیم، برعکس. درسته. باید ستونهای نگهدارنده حکومت رو که ستون مذهبیش، فرهنگیش، اجتماعیش، اقتصادیش، باید تو مردم حل کرد، باید ریخت بریزه. و البته تو مبارزات مدنی اصلا فرمول داره، یعنی کاملا با قدرت گرفتن اپوزیسیون و مخالفین و جنبش مردم این دیفکشن و ریزش شدت میگیره. ولی برای این هم باید برنامه داشت و هر وقتم این برسه به نیرویی که اسلحه دستشه در جمهوری اسلامی، سپاه علا، بله، کار اون رژیم تمومه. و من همینجا عرض کنم، اینو خدمت مردم عرض میکنم، واقعا آقای دکتر یه دوست مهندس ما، شرکت مهندسی مشاور داره سالها، او نقل میکرد، میگفت ما برای این دفترمون یه کسی 3 روز در هفته استخدام کردیم، یعنی باهاش قرار گذاشتیم بیاد تمیز بکنه. اولا میگفت من نمیدونستم، بعد از یه مدت دیدم یک جنرال بازنشسته سپاهه، از قهرمانای جنگه. و میگفت اون آدم، بعد اصلا خب یه خود خجالت کشیدم، گفت آقا، اون گفت به من، گفت آقا فکر نکنید ما هممون دزدیم، هممون چیزیم. و میگفت با عشق میگفت که من ای کاش در جبهه با دوستای دیگم شهید شده بودم، مرده بودم و این روز رو نمیدیدم که لباس سپاهی اینطور ننگاور شد. بله. و اینطور گرفتار شد. میخوام بگم آدم های سالم هم هستن، آدم هایی که آلوده نشدن. من دوستانی دارم که همه زندگیشون یه آپارتمان 60 متری توی زیرزمینه و مجروح جنگ، تمام دوره جنگ و جبهه بودن و درجه برابریشون تیمساری، الان بازنشسته شدن برای اینکه اصلا مجروح 60% هستن، ولی شرفشون رو نگه داشتن. این نیروها رو باید میدون داد، چون بقیه رو به خصوص جوانترهایی که جات فریب خوردن الان آلت دست اون جنرال های فاسد و آدم کش شدن رو، اینها میتونن ریزش بدن، مسئله دار کنن، به مردم بپیوندن و چه برسه بخش های دیگه، وزارت خونه ها، دستگاه ها، مدیران و غیره، که خیلی هاشون همین الان هم پشت به این حکومت و هیچ علاقه ای ندارن. بنابراین محور سوم هم اینجاست. این سه ستون باید با همدیگه حرکت کنه در یه برنامه منسجم، که مردم هم آروم آروم باور میکنن که اون مرکزی که داره این برنامه رو جلو میبره قابل اعتماده. اون وقت مطمئن باشید رژیم های 10 مراتب خشنتر، آدم کشتر، قویتر از این حکومت با این روش ها سرنگون شدن و چاره ای نداشتن جز اینکه تسلیم اراده ملت. دکتر سازگارم،
یه نکته خیلی مهمی رو شما اشاره کردید که به نظرم بسیار با ارزش، این مسئله ریزش همین الان داره اتفاق میفته. حالا وای به حال اون زمانی که یک تشکل منسجم نشون بده که قابلیت بازی کردن نقش بدیل رو داره، میتونه در مرحله انتقالی حضور داشته باشه، جلوی از هم پاشیده شدن اقتصاد و وضع رو بگیره. بسیار نکته مهمی بود. باز هم در این زمینه دوست عزیزم با هم صحبت خواهیم کرد. گمان میکنم این روزها این بحثا باید مقدمه بر هر نوع تحلیل و تفسیری باشه، برای اینکه جامعه تشنه است، از ما سوال میکنه ما چه کنیم، و این نوع حرفا رو حتما با دکتر سازگارای عزیز ادامه خواهیم داشت و امیدوارم هر چه زودتر این برنامه سیمرغ که انقدر طول کشیده بیاد و شما مشاهده بکنید، و مطمئنم برنامه خوبی خواهد شد. ممنونم دکتر. ایران سربلند، ایرانی سرفراز، پرچم زیبای سرنگ شیر و خورشید نشان هماره برافراشته بود. علیرضا نوری‌زاده به اتفاق دکتر محسن سازگارا دوست عزیزم، همه شما را تا فردا به پروردگار عاشق می سپارم. Thank you.